تبهکاران برای اشغال زمین اول از قدرت معنوی وارد میشن. چرا؟ چون با قدرت معنوی است که اینا میتونن ملت ها رو ذلیل بکنن. با قدرتی دیگه نمیدونن. آقا ضد خداست. آقا نمیدونم اینجوری میپرسته دینه. اومدن شکل رو در ضمن که پروردگار و دین و عرفان شکل نداره عزیزم. شکل مال شیطانه. یعنی شما وقت شکل ایجاد میکنی این خلاص یعنی میشه شیطان، یعنی هم کدای شیطانی زمینی. ولی اگه عرفانی شد، عرفان و اینا شکلی نداره که شما میتونی اصلا مثلا عبادت. آقا عبادت یعنی چه؟ شکلی عبادت نداره که. آقا شما در هر حال میتونی عابد باشی، در هر حالی، در هر لباسی، در هر نمیدونم چیز خیلی زشت و بدی که میگن. آقا اینجا جاش بده، اینجا کثیفه، نمیدونم اینجا لباسش مرتب نیست، این آدم شخصیتش مثلا اصلا اینا نیست. شکلی وجود نداره برای عرفان و برای معنویت، برای پروردگار. خب اینا همه را ساختن. آقا بنده چه بکنم، برا من سختم بود، ولی دیگه یه لحظه قبول کردم و گفتم من میرم این بار به دوش میکشم 7000 ساله. که یکی اینا اینه که آقا جون مگه خداوند نیاز به یه شکل و روش داره؟ حتی عبادتایی که حالا در آتشکده، در نمیدونم کنیسا، در کلیسا، در ما ایرانی ها یا مسلمان ها مسجد، آقا مگه الان یعنی الان اگه کسی مسجد نره، عبادت نکنه، این زمین به لرزه در میره؟ خیر، اتفاقا وقت برن اون کار بکنن، شکل ایجاد بکنن و حقیقت نباشه، به لرزه در میره. یعنی باید درون و برون یکی بشه. حالا چقدر توی 8 میلیارد درون و برون یکیه؟ بنده یه فقیرم آقا، شما 40 سال دیگه هم بیای همینا رو میگم. شما فقط واقعیت رو دیدید، حقیقتش هم دیدید. مشت بزنه مشت میزنه، هر کاری بکنه دیگه با پاسخ روبرو میشه.